بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز. در خدمت کتاب توهم بی خدایی هستیم، فصل سوم، جلسه 18. جلسه پیش در مورد ایرادی که در ارتباط با محارم یا زنای با محارم بر دین الهی وارد شده بود کمی صحبت کردیم و گفتیم که معتقدان به آفرینش دفعی یا ناگهانی انسان اعتقاد به این دارن که کل نسل بشر حاصل زنای بین فرزندان حضرت آدم علیه السلام هست، یعنی بین خواهر و برادر. حالا تو این جلسه میخوایم ادامه این مطلب رو انشالله در خدمتتون باشیم. همینطور میخوایم یک بررسی علمی کنیم در مورد ادعایی که برخی از مسیحیان و یهودیان و همینطور برخی از علمای اهل سنت میکنن در خصوص این که حضرت حوا علیه السلام از دنده حضرت آدم به وجود اومده. یک تحقیقی بررسی بکنیم ببینیم که آیا از نظر علمی و ژنتیکی همچین چیزی امکان پذیر هست یا نه. خب سید در این قسمت در تلاش هستن که نشون بدن که دین با تکامل سازگار هست، از این منظر که هر دوی اونها مخالفت صریح با زنای با محارم داشتند. صورت اشکال این هست، برخی از منتقدین تکامل این اشکال رو مطرح میکنن، میگن اگر تکاملی تو کار باشه این احتمال هستش که آدم یا یکی از اجدادش از زنای با محارم پدید اومده باشن، چون در اون زمان دین و شریعتی که در کار نبوده، پس هیچ دلیلی نبوده که اینها بخوان از زنای با محارم خودداری بکنن. پس چرا شما طرفداران تکامل میگید که قبلا همین عمل انجام نمیشده؟ خب این اشکال برای کسانی معتبر هستش که معتقد نیستن که بشر نتیجه زنای بین محارم هست، یعنی فرزندان آدم علیه السلام. پس علمای ادیان نمیتونن از این ایراد استفاده کنن و بخوان شبهه‌ای به تکامل وارد کنن، ولی هستن افرادی که از این شبهه استفاده میکنن و معتقد به زنای بین محارم نیستن و به تکامل هم ایراد میگیرن. اول اینکه از نظر آل محمد این صحبت کاملا نادرسته و ائمه اون رو باطل شمردند و روایاتی هم وجود داره که به شدت این رابطه در واقع زنای بین محارم رو در بین فرزندان آدم علیه السلام به شدت تکذیب کردن. زراره در روایت از امام صادق علیه السلام میفرماید که، حالا من نقل به مضمون میکنم، خلاصه میگم، آدم علیه السلام داره فرزندی میشه بعد از هابیل و قابیل به نام شیث، نامش رو حبت الله قرار میده یا همون شیث، حالا هر دو یه اسم هستن در واقع، و اون اولین فردی هستش که به عنوان وصی پیامبر خدا آدم علیه السلام قرار میگیره، اولین وصی یعنی اولین جانشین. خلاصه اینکه ایشون بزرگ میشه، بعد یافس به دنیا میاد، اونم فرزند حضرت آدم بوده. این دو بزرگ میشن. وقتی بزرگ میشن خداوند 2 حوریه رو از بهشت به نام نزله و منزله، حالا اگه تلفظش رو درست خونده باشم، میفرسته و این 2 حوریه با این 2 فرزند آدم یعنی شیث و یافس ازدواج میکنن. از ازدواج اونها یه دختر و یک پسر به دنیا میاد و این دختر و پسر با همدیگه ازدواج میکنند، یعنی دخترم و پسرم اونها با همدیگه ازدواج میکنند و خالصان و پاکان از انبیا و فرستادگان از نسل این 2 فرزند هستن و پناه بر خدا از اینکه ازدواج برادر و خواهران رو مطرح میکنن. این مضمون روایت امام صادق علیه السلام هست. اما این که تو برخی روایت همسران فرزندان صالح آدم رو حوریه به شمار آوردن، منظور توصیف نفس‌های این زنان هستش که بهشون متصل شده. بنابراین این 2 خانومی که با یافس و شیث ازدواج میکنن 2 دختر بودن، اما این که تو برخی روایت همسران فرزندان میکرده و 2 انسان از نسل هوموساپینس ها بودن و از نسل فرزندان آدم علیه السلام، تفاوتی که داشتن فقط این بوده که نفسی که
به جسم زمینیشون متصل شده بوده یک نفس پاک و مطهری بوده، یعنی از نفوسی بوده که در عالم قبلی یعنی عالم زر به خلافت اللهی آدم علیه السلام و بقیه خلفای الهی شهادت دادند و خداوند اراده کرده که نسل بقیه پاکان و انبیاء الهی از نسل این دوتا باشه. بنابراین اولین ازدواجی که بین فرزندان آدم علیه السلام صورت میگیره در واقع بین دخترعمو و پسرعمو هستش و نه بین خواهر و برادر. اما اینکه چرا ائمه علیهم السلام اینطور به کنایه صحبت میکنن و مثل این کلامی که الان سید احمد الحسن برای ما میاره واضحی مسئله رو باز نکردن، دلایل زیادی داره که تقریبا مشخصه. یه دلیلش همونطور که جلسه قبلا صحبت کردیم این مسئله عدم پذیرش در اون مقطع زمانی هست، یعنی انسان‌ها در اون دوره هنوز به اون مرحله بلوغ فکری و بلوغ علمی در واقع شاید بهتر باشه بگیم نرسیده بودن که بخوان این مسائل رو هضم کنن. یعنی خب فکر کنید اون موقع پیامبر خدا یا ائمه بخوان راجع به علم تکامل رو صحبت کنن، خب نه شاهد و دلیلی مثل سنگواره‌ها هست، نه چیزی به نام ژنتیک وجود داره. این ائمه بخوان بفهمن که مثلا نمیدونم شما از نسل بقیه حیوانات هستید و با اونا فرقی ندارید، خب خودشون رو در واقع مؤمنین رو دستمایه تمسخر مخالفان قرار میدادن با این تفکر خودشون. بنابراین مجبور بودن که بعضی مسائل رو به کنایه مطرح کنن تا زمانی که وقتش برسه و بشریت از نظر سطح علمی قابلیت پذیرشش رو پیدا کنه و در اون دوره مثل زمانی که الان ما درش واقع هستیم خلیفه الهی که در این زمان هست میاد و مسئله رو با علم توضیح میده و باز میکنه. خب بریم سر پاسخهای عقلی. اولا هیچ دلیلی مبنی بر این که بخوایم ادعا کنیم هیچ شریعت و آیینی قبل از حضرت آدم علیه السلام وجود نداشته در دست نیست. آیینی که ازدواج محارم رو بین انسانهای اولیه قبل از آدم علیه السلام تحریم کرده باشه. بنابراین کاملا محتمل هستش که برخی تکالیف اولیه برای گروه‌های قبل آدم علیه السلام وجود داشته و سید البته اینجا اشاره میکنه که به طور قطع این قضیه بوده و به طور قطع اسناس و جوامع دیگه انسانی که قبل از آدم علیه السلام بودن مکلف به برخی تکالیف بودن، هرچند این تکالیف ساده بوده و متناسب با سطح فکریشون بوده و هیچ کس نمیتونه به طور قطع و یقین مدعی بشه که تحریم ازدواج با محارم جزو این شریعت ها نبوده، بلکه برعکس این قضیه بین اونها جاری بوده، یعنی تحریم زنا با محارم. چون که تو برخی روایات اینطور نوشته شده که این موضوع بر قلم جاری شده و اون چیزی که بر قلم جاری شده باشه قانونی هستش که بر آدم علیه السلام و فرزندانش یا مکلفین قبل از اونها 100% جاری بوده. منظور از قلم هم قلم الهی هست، یعنی اون قانون یا سنت الهی که خداوند بر این جهان قرار داده، همونطور که خداوند سبحان در قرآن می‌فرماید ولا تجدوا لسنت الله تبدیلا ولا تجدوا لسنت الله تحویلا. این قوانینی هستش که بر اساس اونها خداوند جهان رو آفریده و اداره میکنه و قرار نیست که این قوانین در مرحله بخواد عوض بشه. البته به این نکته هم باید دقت کرد که الان ما مستندات تاریخی یا فکت‌های علمی برای اثبات این امر یا رد کردن این امر نداریم، ولی خب حداقل اینه که دیگه مؤمنین به دین الهی، یعنی علمایی که ادعای ایمان به این ادیان الهی رو دارند، یا حداقل مسلمین، باید با توجه به این روایات پایبندی خودشون رو به این مسئله اعلام بکنن. گرچه آتئیست ها ممکنه که به خاطر اینکه فکت علمی در این زمینه نیست روی این مسئله ادعا و بحثی داشته باشن که خب اون میگم با توجه به اینکه هنوز فکت علمی وجود نداره این مسئله فعلا باز هست و قابل بحث. حالا بریم سر پاسخ علمی. ثابت شده که تکامل بیولوژیکی به طور کلی میل به اجتناب از زنا با محارم. حالا بریم سر پاسخ علمی.
ثابت شده که تکامل بیولوژیکی به طور کلی میل به اجتناب از زنای با محارم داره. بدنهای ساخته شده بر اساس نقشه ژنتیکی حاوی این ژن که بدن رو به اجتناب از زنا با محارم سوق میده برای بقا شایسته تر و قدرتمندتر هستن. یعنی یک ژنی در ما وجود داره که ما رو به سمت این سوق میده که از زنای با محارم خودداری بکنیم. همونطور که تو طبیعت می‌بینیم که تکامل در جاهای موفقیت آمیز بوده که جانداران به این در واقع ژن مجهز هستن. هوموها خودشون از این دسته هستن و ما معتقدیم رشد نقشه ژنتیکی به گونه‌ای قانونمند شده تا به بدنهایی برسه که از انجام این عمل پرهیز بکنن. بنابراین موجودی که این ژن رو نداشته باشه به طور قطع در طبیعت شکست خواهد خورد. حالا دلیلش چیه؟ در طی دوره تکامل، از دوره‌ای که یعنی موجودات زنده به وجود اومدن، همونطور که تو جلسات قبلی بهش اشاره کردیم، اون 23 جفت کروموزومی که ما داریم نیمیش از پدر و نیمیش از مادر به ما رسیده. وقتی که این عمل تقسیم انجام میشه، در حین عمل تقسیم گاهی یک خطاهایی رخ میده. البته این خطاها خیلی کم هست و به ندرت هست، ولی به هر حال محتمل هست و همیشه در طول تاریخ رخ داده. این خطایی که رخ میده باعث میشه مثلا یک ژنی اون مشخصاتش به هم بریزه و تبدیل به یک ژن معیوبی بشه. یک ژن در داخل این مجموعه، در داخل این کروموزوم، یک قسمت از کپی سازی درست انجام نشه. یا حالا به دلایل دیگه‌ای که الان نمیخوام واردش بشیم، قبلا دربارش کمی صحبت کردیم. به هر حال در این دوره‌های انتقالی کروموزوم‌ها گاهگداری یک خطاهایی رخ میده، اشتباهاتی رخ میده و ژن‌های معیوبی حاصل میشن. این ژن‌های معیوب بعضیاشون ممکنه حتی مفید واقع بشن و اصلا دلیل تکامل همین تغییرات ژنیک هست که به صورت اتفاقی و غیر منتظره رخ داده در حین همین کپی سازی ها، و بعضی وقتا ممکنه که منجر به بیماری ها بشن و حتی بیماری های کشنده. اینها معمولا به صورت تنهایی کار نمیکنه و زمانی کار میکنه و عملیاتی میشه در بدن ما که به طور اتفاقی با یک جفتی از مثلا مادر همراه بشه. یعنی یک نیمی از کروموزوم شما از پدر میاد، نیمی از کروموزومتون از مادر میاد. اگر این دوتا جفت بشن تبدیل به یک ژن کشنده میشن و به طور قطع اون فرزند رو خواهند کشت. حالا وقتی که این ازدواج بین محارم صورت بگیره، یعنی یه خواهر و برادر ژنتیکی با هم دیگه بخوان آموزش داشته باشن، چون ساختار ژنتیکیشون بسیار شبیه هم هستش و اختلاف بسیار اندکی داره، جفتشون از یه پدر و مادر هستن دیگه، به خاطر همین احتمال جفت شدن این ژن‌های کشنده بسیار بالا میره. پس موجودی که بخواد در دراز مدت به این عمل دست بزنه مشخصاً و مطمئناً نمیتونه نسلش رو ادامه بده، چون انقدر این احتمال قرارگیری ژن‌های کشنده در کنار هم دیگه افزایش پیدا میکنه که به تدریج اون گونه حذف خواهد شد و نمیتونه به بقا ادامه بده. پس ناگزیر جانوران به صورت غریزی متوجه شدن که باید از این عمل جلوگیری بکنن، گرچه ما اعتقاد داریم که این قانون از اول در نقشه ژنتیکی اونها نوشته شده بوده. و میبینیم که الان در دیگر دسته های هوموها، یعنی غیر از هومو ساپینس ها، مثل شامپانزه ها هم این قضیه کاملا وجود داره. دکتر جین گودال، دانشمند انگلیسی که توی زمینه مطالعه نخستیستانان در علم رفتارشناسی و انسانشناسی تخصص داره و یکی از پیشروترین کارشناسان جهان در مورد مسائل شامپانزه هست، یک تحقیقاتی رو در جامعه شامپانزه ها انجام داده که نتیجه این تحقیقات این هست که هیچ رابطه عادی مستمری بین مادر و پسر یا بین خواهر و برادر در این جوامع شامپانزه ها وجود نداره و حتی در مورد پدر و دختر هم این واقعیت هستش که نرهای پیر کمتر به برقراری رابطه جنسی با ماده‌های جوان گروه خودشون علاقه نشون میدن و این خود به خود احتمال وقوع زنا با محارم رو، یعنی بین پدر و دختر رو، کاهش میده. همینطور این که میبینیم توی
جوامع شامپانزه ها معمولا این قانون هستش که ماده ها برای برقراری روابط جنسی از جامعه خودشون، از اون حالا گروه خودشون جدا میشن و میرن سراغ یه گروه دیگه و بعد برمیگردن دوباره بعد از باروری برمیگردن تو گروه خودشون و این دقیقاً مسئله هستش که باعث میشه که احتمال زنای بین محارم کاملا به صفر برسه. مادران به پسرانشون اجازه ازدواج با خودشون رو نمیدن، خواهران اجازه ازدواج برادران با خودشون رو نمیدن و این تابوها و قوانین نانوشته‌ای که در این گروه‌های شامپانزه وجود داره کاملا احتمال زنایی با محارم رو به صفر میرسونه. همینطور آقای داوکینز در کتاب ژن خودخواهش به این مسئله کاملا اشاره میکنه. از جمله یک مطلبی رو ایشون از آقای پاتریک بیتسون زیستشناس انگلیسی نقل میکنه که ایشون یه آزمایشاتی رو روی بلدرچین‌های ژاپنی انجام داد و متوجه شدش که این پرنده ها عموزاده های خودشون رو به خواهر یا برادر یا پرندگان بی‌نسبت به خودشون ترجیح میدن. چرا؟ چون مطمئن هستن که اینا هیچ اشتراکی ژنتیکی باشون ندارن و بلدرچین‌ها دقیقاً دارن این مسئله عدم جفت شدن با محارم رو رعایت میکنن. همینطور حیوانات دیگه‌ای هستن که از این قاعده دارن پیروی میکنن، این اون چیزایی که ما تا به حال تونستیم متوجه بشیم. از جمله اینکه مثلا شیرهای نوجوان از گله خودشون که فقط ماده‌های خویشاوندشون در دسترس هستند بیرون رونده میشن و فقط در صورتی میتونن فرزند آوری کنن که صاحب یک گله دیگه بشن. همینطور توی شامپانزه ها و گوریل ها ماده های جوان سعی میکنن تو گروه های دیگه دنبال جفتگیری باشن و این الگوی پراکنده شدن همونطور که دیدیم در مورد بلدرچینا و بقیه گونه های جانوری هم وجود داره. بنابراین آقای داوکینز هم کاملا به این مسئله صحه میذاره که زنای با محارم از نظر علمی کاملا مردود هست و گونه های مختلف جانوری ازش ممانعت میکنن. یعنی که از لحاظ بیولوژیکی جسمای ما برای دوری از زنا و محارم ساخته شدن، چون نقش ژنتیکیشون اینطور بوده و چون حاوی اون ژن بازدارنده از زنا و محارم هستن و این همون نتیجه طبیعی برای تکامل و بقای ژن‌هایی هستش که در رقابت برای تنازع بقا بینشون توانایی بیشتری دارن. یعنی اون موجوداتی که حاوی این ژن نباشن، ژنی که داره جلوگیری میکنه از پیونده و محارم، خود به خود در عرصه بقا منقرض خواهد شد. اینها همه شواهدی هستش بر بطلان عقیده یهودیان و مسیحیان و فقهای اهل سنت و برخی فقهای شیعه که پیرو این عقیده هستند و از طرف دیگه یک مهر تاییدی است بر حقیقتی که آل محمد علیهم السلام بیش از 1000 سال پیش در مورد بطلان ازدواج خواهر و برادر در مورد فرزندان آدم علیه السلام بهش اشاره کردند. آیا واقعا کسی هست که در مورد آل محمد علیهم السلام انصاف به خرج بده؟ کسی که واقعا دنبال حق باشه میبینه اخباری رو که بیش از 1000 سال پیش در مورد واقعیتی که امروز به تایید علم رسیده چطور اشاره کردن ائمه علیهم السلام. آل محمد به شدت با این قضیه مخالف بودن. شیخ صدوق در کتاب علل الشرایع یک روایتی نقل میکنه، مضمونش این هستش که یک گروهی میرن پیش امام و راجع به همین ازدواج خواهر و برادر سوال میکنن و حضرت در جواب میفرماید که خداوند پاک و منزه از این که بخواد فرستادگان و مردان زمان مؤمن رو از حرام اختیار کنه و مگر نمیتونه که خداوند سبحان از راه حلال اونها رو ایجاد کنه و به خدا سوگند برام نقل کردن. امام صادق میفرماید یکی از چهارپایان به اشتباه روی خواهرش جست و پس از آن که پایین آمد و معلوم شد که او خواهرش بوده آلت خود را بیرون آورد و سپس با دندانهایش آن را گرفت و کند و بعد افتاد و مرد. همچین روایتی چی نشون میده؟ یعنی امام داره میگه که یک حیوان وقتی این کار رو کرده در واقع خودکشی میکنه اون حیوان. بعد شما چطور دارید در مورد انسان ها همچین قضاوتی میکنید؟ اون هم انسانایی که ما مدعی هستیم که رسول و خلیفه خداوند هستن. خب وقتی این نحوه برخورد و مخالفت رو داریم در ائمه میبینیم، این خودش شاهدی است بر حقانیت اونها و اینکه اونها به علم الهی از این قضیه اطلاع داشتن. اون هم در دوره‌ای که اکثریت غالب علمای ادیان و همینطور علمای سنی در اون دوره معتقد بودن که
نسل بشر از خواهر و برادر وجود اومده و بلکه تنها گزینه‌شون هم بوده. وقتی که اعتقاد داشتن آدم اولین موجود اولین انسان روی زمین هست، گزینه دیگه‌ای در واقع براشون باقی نمیمونده و شما با فرض پذیرش اون داستان مجبور هستید که این مسئله زنا رو هم بپذیرید و خب گزینه دیگه اون موقع براشون مطرح نبوده. لذا همین پافشاری و اصرار آل محمد علیه السلام در مورد این مسئله که همچین مسئله وجود نداشته نشانگر حقانیت اونها هستش. در ادامه همون حدیث زراره میگه که سوال کننده از امام پرسید که گروهی از ما میگن که خداوند عزوجل هوا رو از آخرین دنده های چپ آدم آفریده. آیا این گفتار صحیح هست؟ حالا باز نقل به مضمون میکنم، متن زیاده. حضرت میفرمایند که آیا خداوند قادر نبوده که یک همسری از غیر از دندش بیافرینه؟ و در واقع اینا دارن میگن که جزئی از آدم با جزء دیگرش ازدواج کرده و خداوند میونه ما و اونها حکم کنه. بعد امام شروع میکنن توضیح دادن که آدم علیه السلام به خواب رفت و خداوند حوا رو آفرید، اون در میان گودی میان بالای دوران آدم قرار داد تا زنان تابع مردان باشن. آدم علیه السلام بیدار میشه و این موجود زیبا رو میبینه و از خداوند درباره‌اش سوال میپرسه و خداوند میفرماید که من این رو آفریدم برای تو تا باهات مونس و همدرد باشه و تو باید که احکام من رو به اون آموزش بدی. در مورد خواستگاری هم همینطور ادامه همین مطلب امام میفرماید که آدم علیه السلام از حوا میخواد که به سمتش بره ولی حوا میگه که تو باید به سمت من بیای و خداوند هم در ادامه میفرماید که به آدم دستور میده که تو پیش اون برو و آدم هم همین کارو میکنه و اگر خداوند همچین فرمانی به آدم نمیداد زنان باید به سمت مردان میرفتن تا خواستگاری انجام بدن، ولی الان میبینیم که چون خداوند اون فرمان رو داده این مردان هستن که باید به سمت زنان برن و ازشون خواستگاری بکنن. به هر حال حتی مسئله ازدواج و همدم و مونس شدن مردان و زنان با همدیگه هم امری هستش که در جهان انفس اتفاق افتاده. توجه دارید که کل این حدیث داره در مورد عالم انفس صحبت میکنه، یعنی اتفاقاتی هست که در عالم نفس ها رخ داده و چون در اون جهان خداوند این مسئله رو اینجوری رقم زده، انعکاسش و در واقع تصویری که در این جهان هم داره رخ میده به تبع همون قوانین هستش که در اون جهان خداوند اعمال فرموده بوده، یعنی مسئله اطاعت زن از مرد یا اینکه مردان با هستن که باید به خواستگاری زنان برن و ازشون درخواست کنن و نه زنان و همینطور همدم و مونس بودن این مردان و زنان امری هستش که در عالم انفس قرار داده شده. خب برسیم به مقوله آفرینش حوا از دنده آدم علیه السلام. ببینیم که آیا این مسئله یک مسئله علمی هست و در رویارویی علمی چه جایگاهی داره. از دیدگاه علمی این که ما فرض کنیم که حوا از دنده آدم خلق شده به این معناست که نقشه ژنتیکی حوا و آدم دقیقاً یکیه و یعنی حوا هم مذکر از نظر ژنتیکی. بنابراین برای که کروموزوم XY ایشون رو بخوام به یک کروموزوم XX که مؤنث هست تغییر بدیم فقط نیاز به یک معجزه داریم، یعنی چیزی که متاسفانه علمای ادیان هر جا کم میارن بهش متوسل میشن. البته قضیه به اینجام ختم نمیشه، چون که اونا میگن نسل همه انسان ها به آدم و حوا محدود میشه. خب اگر اینطور باشه پس ما هممون یک نسخه یکسان هستیم و تنها تفاوتی که بین ما هستش نوع جنسیتمونه، مگر اینکه اینا بخوان به این جهش ژنتیکی و تکامل اقرار بکنن و بگن که یک تکاملی وجود داشته که باعث تغییر نقشه ژنتیکی شده، یعنی بعد از آدم و حوا جهش ژنتیکی رخ داده و ویژگی نسل‌ها رو عوض کرده، وگرنه تمام انسان‌های روی زمین الان باید دقیقاً کپی پیست همدیگه باشن با توجه به ادعایی که علمای ادیان میکنن، یعنی میگن که حوا از دنده آدم علیه السلام آفریده شده. خب میبینیم که اینجام گیر میکنن دیگه علمای ادیان، یعنی اگه بخوان به این مسئله اقرار کنن اون موقع مجبورن به وجود جهش و تکامل اقرار کنن و اگه بخوان جهش و تکامل رو بعد از حضرت آدم زیر سوال ببرن
اون موقع مجبورن بپذیرن که تمام ابنای بشر الان دقیقاً کپی پیست همدیگه هستن از نظر ژنتیکی، چون دیگه اونا به جهش اعتقاد ندارن که، یعنی همه ساختار ژنتیکی ما داره مو به مو منتقل میشه. خب میبینیم که به یه پارادوکسی منتهی میشه اعتقادات اونها از نظر علمی. حقیقت اینه که این نظریه ها و ایده پردازی ها با در بسته مواجه میشه، یعنی که اونها باید به نظریه پیشرفت و جهش اعتقاد و اعتراف بکنن و همین نکته است که رشته هاشون رو پنبه کرده، چون اونا نمیتونن بگن که ما فقط به تکامل تو محدوده جسم انسانی معتقد هستیم، چون که تغییر و گونه‌زایی از انباشت جهش و انتخاب در طول زمان ناشی میشه و کسی که به جهش و تغییر ویژگی ها اعتقاد داره نمیتونه گونه‌زایی رو، یعنی به وجود اومدن گونه های جدید رو به عنوان یک نتیجه حتمی که در اثر جهش رخ میده و به مرور زمان رخ میده انکار کنه. پس هیچ راهی نیستش برای اینکه ما 1/4 یا نصف علم تکامل رو بخوایم قبول کنیم، یا باید اون رو به طور کامل بپذیریم یا باید از ریشه رد کنیم، چون هیچ دلیل منطقی برای این سخن سخیف نیستش که تکامل فقط در محدوده یک گونه یکتا امکان پذیر است، اما نمیتواند منجر به ایجاد گونه جدید شود. اگه یادتون باشه آقای شیرازی به این مسئله تو فصل اول اشاره کرده بود که تکامل هستش ولی فقط توی یک گونه و نمیتونه از یک گونه بپره روی یه گونه دیگه، تبدیل بشه به گونه دیگه. یعنی ممکنه هزاران تغییرات رخ بده توی گونه ولی باز همون گونه است. خب دیگه من نمیدونم فرق یه گونه با گونه دیگه پس توی چی هستش؟ اگه قراره 10,000 تا تغییرم رخ بده، دو تا موجودی که 10,000 تا تفاوت با هم دیگه دارن، باز هر دوشون هم یه اسم بخوایم بذاریم، خب این سخن سخیفیه و هیچ پشتوانه علمی نداره و افرادی که این ادعا رو میکنن و این صحبت‌ها رو از زبون میرونن تنها دلیلش عدم آگاهیشون از علم ژنتیک و دانش زیست شناسی تکاملی هستش. تنها گزینه‌ای که براشون هست اینه که بگن نقشه ژنتیکی اون بخشی که از آدم گرفته شده به طور کامل تغییر پیدا کرده، بعد حوا از اون نقشه ژنتیکی عوض شده آفریده شده. یعنی مواد شیمیایی که نقشه ژنوم حوا از اون ساخته شده از هر نقطه دیگه زمین اگه میگرفتن هیچ تفاوتی تو نتیجه حاصل نمیشد. خب ما ازشون میپرسیم پس دلیل و حکمت این که نقشه ژنتیکی از جسم آدم گرفته شده بعد دوباره خراب شده و از اول ساخته شده چیه؟ خب بهتر نبود همون مواد اولیه جداگونه گرفته میشد و نقشه ژنوم حوا بر اساس اونها ساخته میشد تا دیگه نیازی نباشه این نقشه رو خدا بسازه؟ خداوندی که ما میگیم حکیمه، از صفاتش حکیم بودنه و حکمت داشتنه، یه نقشه درست کنه بعد دوباره بیاد نقشه رو از اول عوض کنه، خرابش کنه، یه نقشه جدید درست کنه. خب از اول اونم مثل آدم میرفت جداگونه میآفرید دیگه، همونجوری که حضرت آدم آفرید اونم آفرید، مگه کاری داشت برای خداوند سبحان؟ دو تا رو همزمان میآفرید، میگفت من آقا 2 تا گل آوردم بالا، یکیشو کردم آدم یکیشو کردم حوا. خب واقعیت اینه که هیچ راه حل منطقی برای حل و فصل این موضوع بغرنج وجود نداره به جز اون چیزی که سید احمدالحسن اشاره میکنه، یعنی که تمام این داستانا تو بهشت آدم علیه السلام رخ داده و مربوط به نفس هست نه مربوط به جسم، بلکه اون اتفاقاتی که در جسم بیولوژیکی ما اتفاق افتاده همون مسیر تکاملی هستش که در طی میلیاردها سال گذشته و درباره‌اش صحبت کردیم و نتیجه شده همین وضعیت و گونه هوموساپینسی که الان ما توش هستیم، یعنی به این مرحله از تکامل رسیدیم. پس چی شد؟ یه خلاصه‌ای بگم، اعتقاد به این که حوا از آدم دقیقاً از دنده آدم جدا شده منجر به این پارادوکس میشه که شما باید معتقد باشید نقشه ژنتیکی حوا و آدم دقیقاً یکی هستش و چون فرزندان اینا با هم ازدواج کردن پس این نقشه ژنتیکی هم همینجور داره کپی میشه دیگه. چرا کپی میشه؟ هیچ تفاوتی بین اون نباید داشته باشه، چون اینا به تکامل اعتقاد ندارن که وقتی تکاملی نیست دوتاشون هم از یک منشأ هستن. خب یعنی چی؟ یعنی تمام ابنای بشر الان باید دقیقاً نقشه ژنتیکی یکسان داشته باشن. خب این بدیهیه که اشتباهه دیگه. اینا یا باید قبول کنن که نقشه ژنتیکی آدم و حوا متفاوت بوده یا باید قبول کنن که تکامل وجود داره.
در هر دو صورت هم گزاره اونا کلا باطل میشه، چون نمیتونن یه نصف تکامل رو بپذیرن، بگه ما نصفشو قبول داریم نصفشو نداریم، یا باید تکامل رو به طور کامل پذیرفت یا به طور کامل رد کرد. این یه ساختار منطقی و منسجمی داره تکامل. شما نمیتونی بگی من نصفشو قبول دارم نصفشو ندارم، و این پارادوکسیه که الان گیر کردن و هیچ پاسخی براش وجود نداره. خب یه مراجعه بکنیم به تفسیر المیزان آقای طباطبایی، تفسیر سوره نساء آیه 1. ایشون میفرمایند که عمل زشت و قبیح زنایی با محارم مخالف فطرت انسانی نیست. یعنی میگه که این دلیل اینکه انسان بر حسب فطرتش از این کار متنفر نیست اینه که مجوسیان در قرن‌های طولانی ازدواج بین خواهر و برادر رو مشروع میدونستن و از اون متنفر نبودن، و الان هم به طور قانونی تو روسیه و به طور غیر قانونی به عنوان زنا در اروپا این کار انجام میشه. این تفسیر قرآن آقای طباطبایی است، معروف به علامه طباطبایی. سید در پاسخ بهشون میفرمایند که آقای طباطبایی داره میگه اینکه برخی از مردم کار معینی رو طی یک زمان طولانی انجام دادن و براش هم قانون وضع کردن، پس این کار منافی عفت و غریزه انسانی نیست. خب این دلیل پوچ و بی‌ارزش. سید در پاسخ بهشون میفرمایند که آقای طباطبایی داره میگه اینکه برخی از مردم کار معینی رو طی یک زمان طولانی انجام دادن و براش هم قانون وضع کردن، پس این کار منافی عفت و غریزه انسانی نیست. خب این دلیل پوچ و بی‌ارزش نیازی زیادی برای توضیح نداره. فقط من الان توجه شما رو به شیوع و گسترش ازدواج همجنسگرایان توی دوره اخیر جلب میکنم که خیلی از کشورهای جهان قانون مدنی هم براش وضع کردن. خب با این استدلال آقای طباطبایی یعنی که باید بگیم چون گروهی از مردم تو بعضی کشورها دارن طبق قانون با همجنس خودشون ازدواج میکنن، پس این مطابق فطرت ما هستش و هیچ ایرادی درش نیستش و فقط حکم خدا بوده که باعث شده که بذاریم کنار و همجنسگرایی نداشته باشیم. و اگر حکم خدا نبود و خدا مثلا یه دفعه تصمیم نمیگرفت که همچین کاری کنه، ما الان میتونستیم که و خیلی هم علاقه داشتیم که روی بیاریم به همجنسگرایی. خب این استدلال واقعا پوچ و بی‌ارزش هستش و نشان از ناتوانی متاسفانه علما در تفسیر متشابهات قرآن داره و خب نتیجهش هم میشه همین گریز مردم از دینی که این علما سعی در تعریف کردن و تفسیر به رأی کردنش دارند، در صورتی که می‌بینیم ادله‌شون بسیار پوچ و بی‌ارزش هستش متاسفانه. اما در مورد همجنسگرایی در دو جا در فیسبوک و جاهای دیگه در موردش صحبت کردن. سید استدلالی که میکنن این هستش که فرمایند که ببینید واقعیت اینه که تولید مثل جنسی از ابتدا روی زمین وجود نداشته، بلکه تولید مثل به روش غیر جنسی انجام می‌شده. یعنی یک جنس وجود داشته و به صورت کپی سازی یا رپلیکیت در واقع این کار انجام می‌شده. بعداً به مرور زمان مسئله جنسیت به وجود میاد و دو گونه جنسی تشکیل میشن و این واقعیتی هستش که همین الان هم ما حتی توی بعضی ماهیان میبینیم که توی یک مراحل معینی از دوره‌های حیاتشون به شکل نر هستن و اندام کامل جنسی نر دارن و بعد تبدیل به ماده میشن و اقدام تخمک گذاری میکنن. یا اینکه توی انسان ها میبینیم که این دو جنس نر و ماده به شکل جداگونه در بدن هر انسانی وجود داره، یعنی هر فردی قابلیت نر یا ماده بودن رو داره و این ناشی از همون مسئله طی فرآیند تکاملی هستش که ما پیدا کردیم و به مرور تبدیل به دو جنس شدیم و در ابتدا یک جنس بودیم. اما چیزی که اتفاق افتاده اینه که توی فرآیند عمل ژنوم یا نقشه ژنی یکی از این دوتا حالت بر دیگری برتری پیدا میکنه و در نهایت بدن شخص به سمت یکی از این دوتا حالت نر یا ماده بودن میل پیدا میکنه. بنابراین میتونیم اینجور برداشت کنیم که هر شخص مذکر یا نر درون خودش یک ماده داره و هر مؤنثی نر مرده در داخل خودش داره و کاری که این منحرفان انجام میدن، منحرفان جنسی انجام میدن، اینه که این صفت درونی خودشون رو که در مراحل نمو جنینی
همون مراحل جنین از بین رفته با یک نوع تلقین روانی یا نفسی زنده میکنن، با اینکه از نظر عملی و رفتاری این صفت، این حرکت، اینا هیچ تأثیری بر جسم اونها نمیذاره، یعنی هیچ اتفاق خاصی نمیفته، بلکه فقط مسئله روانی هستش. و ما میبینیم که الان جانوران دیگه هم هستن که این رفتار گاهگداری ازشون سر میزنه در طبیعت و این ناهنجاری ها در اونجا هم گاهی به وجود میادش. و متاسفانه میبینیم که امروزه مسئله که در برخی حیوانات همین قضیه دیده میشه شده یه مستمسکی برای سیاستمداران توی برخی کشورها که میبینیم که متاسفانه اطلاعات زیستشناسی تکاملی رو هم ندارن، شده مستمسکی براشون که قوانین مشروعیت ازدواج همجنسگرایی رو تصویب کنن. ولی حقیقت علمی اینه که ما از نظر جنسی تخصیص یافته هستیم و مشخص شده بعد از تولد ما، و اتفاقی که میفته اینه که در بدن هر کدوم از ما 1% کمی از جنس مخالف هست، ولی به صورت تقریبا مرده. یعنی هر مردی درون خودش 10% ماده داره و هر ماده‌ای درون خودش 10% نر داره و طبیعی این هستش که اون 90% مسلماً حاکم بر جسم هستش و اون جسم رو داره کنترل میکنه. حالا اینکه شما بخواید بذارید اون 10% بر جسمتون تسلط پیدا کنه، این ناهنجاری و انحراف از طبیعت محسوب میشه و ناشی از وسوسه های شیطانی و نفسانی هستش که میخواد انسان رو به اون سمت متمایل بکنه و هم با قوانین عقلی و هم با قوانین طبیعی مغایرت داره این مسئله همجنسگرایی. لذا یه نکته دیگه فقط باقی میمونه، اون همین هستش که ممکنه در برخی اشخاص، یعنی این اقلیت هست، اکثریت مسئله فقط تلقینات نفسانی است. یک اقلیتی هستن از این افراد که دلیل این تمایلاتشون ترشح بعضی از مواد یا هورمون‌ها یا حالت‌های دیگه‌ای هستش که در واقع نوعی بیماری محسوب میشه و صد البته این حالت‌ها رو میشه با مراجعه به پزشک متخصص و استفاده از برخی داروهای هورمونی و ایجاد تعادل بین این ترشحات حل و فصل کرد. خب یه مرور کوچیکی بکنیم بر جلسه امروز. در مورد ادامه مبحث اشکال زنا و محارم از سازگار بودن دین با تکامل صحبت کردیم و گفتیم که از منظر آل محمد علیهم السلام این مسئله کاملا ناروا و نادرسته و احادیثی رو نقل کردیم که به شدت تحریم این عمل رو دارن نشون میدن. همینطور مستندات علمی آوردیم که نشون میده که در جوامع انسانواره ها هم مثل شامپانزه ها یا گوریل ها همچین مسئله کاملا ممنوع هستش و توضیح علمیشو دادیم که دلیلش وجود ژن های کشنده‌ای هستش که در حالتی که خواهر و برادر یا محارم بخوام با هم دیگه نزدیکی بکنن، احتمال جفت شدن اونها بالا میره و جنین رو از بین میبره و احتمال کشتنش بالا میره و بنابراین سیستم تکامل با این مسئله مقابله خواهد کرد و گونه‌ای که بخواد از این روش پیروی بکنه خود به خود محکوم به نابودی است در قانون تکامل. همینطور در مورد مقوله آفرینش حوا از دنده آدم علیه السلام. خب یه مرور کوچیکی بکنیم بر جلسه امروز. در مورد ادامه مبحث اشکال زنا و محارم از سازگار بودن دین با تکامل صحبت کردیم و گفتیم که از منظر آل محمد علیهم السلام این مسئله کاملا ناروا و نادرسته و احادیثی رو نقل کردیم که به شدت تحریم این عمل رو دارن نشون میدن. همینطور مستندات علمی آوردیم که نشون میده که در جوامع انسانواره ها هم مثل شامپانزه ها یا گوریل ها همچین مسئله کاملا ممنوع هستش و توضیح علمیشو دادیم که دلیلش وجود ژن های کشنده‌ای هستش که در حالتی که خواهر و برادر یا محارم بخوام با هم دیگه نزدیکی بکنن، احتمال جفت شدن اونها بالا میره و جنین رو از بین میبره و احتمال کشتنش بالا میره و بنابراین سیستم تکامل با این مسئله مقابله خواهد کرد و گونه‌ای که بخواد از این روش پیروی بکنه خود به خود محکوم به نابودی است در قانون تکامل.
همینطور در مورد مقوله آفرینش حوا از دنده آدم علیه السلام صحبت کردیم و نشون دادیم که از نظر علمی همچین چیزی امکان پذیر نیستش که طبق متون تحریف شده تورات الان اومده و علمای یهودی و مسیحی و اهل سنت و متاسفانه برخی از علمای شیعه به این قضیه اذعان دارن و امکان نداره که از ساختار ژنتیکی خود آدم علیه السلام این مسئله اتفاق افتاده باشه، بلکه مسئله در عالم انفس داره اتفاق میفته. یعنی خلقت حوا از آدم در واقع خلقت نفس حوا از آدم علیه السلام هستش. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.